سلام به همه همراهان همیشگی فراز اسکیلز. اینجا جاییه که با هم به دنیای توسعه فردی و رشد ذهنی برای ساختن نسخه قدرتمندتر از خودمون سفر میکنیم. تیم تولید محتوای فرازاندیشان حکیم با عشق براتون برنامه‌های آماده میکنه که بتونه الهام بخش مسیر پیشرفتتون باشه. توی این اپیزود میخوایم سراغ یکی از مهمترین مهارت‌های زندگی بریم. چیزی که میتونه آینده‌مون رو بسازه یا حتی مسیرمون رو تغییر بده. تصمیم گیری هوشمندانه. با ما همراه باشید تا کشف کنیم چطور میشه اشتباهات رایج رو کنار بذاریم و تصمیم‌هایی بگیریم که با اهداف و ارزش‌های واقعیمون هماهنگ بشه. میخوام با یک سوال شروع کنم. تا حالا شده وسط یک تصمیم بزرگ، وسط یک پیچ زندگی، یک لحظه بیستی و فکر کنی خب الان چی کار کنم؟ و بعد دلت بلرزه، مغزت دود کنه و آخرش هم هیچی نگه و فقط صبر کنی. ببینید، تصمیم گرفتن یکی از چیزاییه که زندگی ما رو شکل میده. تصمیم‌های کوچیک، بزرگ، آنی یا طولانی مدت همشون جمع میشن و مسیر زندگی ما رو میسازن. امروز میخوایم با هم یاد بگیریم چطور هوشمندانه تصمیم بگیریم، نه فقط سریع یا از روی اجبار، بلکه آگاهانه، با اعتماد به نفس و بدون حسرت بعدش. تو این پادکست من قراره باهاتون داستان‌ها، مثال‌ها، سناریوهای واقعی و تمرین‌های کوتاه داشته باشم که وقتی گوش می‌کنی هم سرگرم بشی هم یاد بگیری. اولین چیزی که باید بدونیم اینه که چرا تصمیم گرفتن همیشه آسون نیست. هممون این ترس رو داریم که فکر می‌کنیم اگر اشتباه کنیم همه چی خراب میشه. ولی واقعیت اینه که اشتباه کردن بخشی از یادگیریه. بعضی وقتها ذهنمون درگیر قضاوت هاست و فکر میکنیم اگر باب میل بقیه عمل نکنیم اشتباه کردیم. گاهی انقدر اطلاعات داریم که گیج میشیم و بعضی وقتها انقدر ناآگاهیم که تصمیم گیری تقریبا غیر ممکنه. یه مثال واقعی بزنم. فرض کن میخوای یک شغل جدید انتخاب کنی. شنیدی حقوقش خوبه ولی محیطش رو کسی نمیدونه. پروژه هاش چیه؟ و دوستات میگن این شغل بده. خانواده میگه آدم باید مطمئن باشه تو چه کار میکنی. همین لحظه هاست که تصمیم گرفتن سخت میشه. حالا بریم سر اصل موضوع. چه چیزایی کمک میکنه هوشمندانه تصمیم بگیریم؟ من 4 اصل ساده ولی مهم دارم. مورد اول که باید بهش اشاره کنم اینه که اطلاعات رو درست جمع کن. نه فقط سطحی، دقیق و واقعی. مثل بررسی تجربه دیگران، نگاه کردن به نتیجه ها و سنجیدن گزینه ها. مرحله بعد احساسات رو نادیده نگیر. منطق مغز مهمه ولی قلب و شهود هم نباید نادیده گرفت. هوشمندانه تصمیم گرفتن یعنی هر دو رو با هم در نظر بگیری. سناریوهای مختلف رو بررسی کن. مثل یک بازی شطرنج. پیش بینی کن اگر این مسیر رو بری چه اتفاقی میفته؟ چه چیزایی ممکنه تغییر کنه؟ و از همه مهمتر اجرای تصمیم. تصمیم بدون عمل هیچ ارزشی نداره، حتی اگر کوچیک باشه. پس حرکت کن. همین حالا یک تصمیم کوچیک روزانه رو توی ذهنت بیار و ببین آیا اطلاعاتت کافی بود؟ احساساتت چی میگفت؟ سناریوها رو بررسی کردی؟ بعد تصمیم گرفتی یا هنوز صبر کردی؟ یه سری ابزار داریم که تصمیمات رو راحت‌تر و هوشمندانه تر میکنه. لیست مزایا و معایب تصمیمت رو بنویس. ساده است ولی بسیار کاربردیه. بعدش بیا گزینه ها رو بر اساس اهمیت و فوریت مرتب کن. تصمیمات رو مرحله‌ای کن. گاهی بهتره تصمیم رو به بخش‌های کوچیک تقسیم کنی و مرحله به مرحله پیش ببری.
مثلا فرض کن میخوای یک دوره آموزشی جدید رو انتخاب کنی. لیست مزایا و معایب درست کن، اهداف بلند مدتت رو بررسی کن، سناریوهای مختلف رو تصور کن و بعد مرحله اول رو شروع کن. اینجوری حتی اگر بعدش مسیر تغییر کنه، مسیر اصلیت رو گم نمی کنی. تصمیم‌های واقعی زندگی آدم‌ها همیشه جذاب و آموزنده‌اند. یک کارآفرین که بین دو پیشنهاد کاری مردد بود، یکی با حقوق بالاتر و یکی با یادگیری بیشتر. بررسی سناریوها، توجه به احساسات و اجرای تصمیم باعث شد مسیر یادگیری و موفقیتش بهتر پیش بره. یه دانشجو که بین ادامه تحصیل و کار در شرکت مردد بود، با تکنیک اولویت بندی گزینه‌ها را سنجید و تصمیم گرفت پروژه عملی رو انتخاب کنه که باعث شد تجربه واقعی پیدا کنه و درس‌های بیشتری یاد بگیره. همین داستان‌ها رو میتونید برای خودتون هم تصور کنید و ببینید چه نکاتی رو میتونید یاد بگیرید. بعضی وقتا فکر کردن بیش از حد باعث میشه تصمیم نگیرید. هوشمندانه عمل کنید، یعنی بتونی بدون تعلل غیر ضروری تصمیم بگیری. بعضی تصمیم ها ترکیبی هستن، یعنی همزمان باید چند فاکتور رو بسنجی، مثل کار، زندگی شخصی، سلامت و یادگیری. خب دوستان، الان یک لحظه صبر کنین و یک تمرین کوچیک با من انجام بدین. یه تصمیم اخیرتون رو بررسی کنین. اطلاعات کافی داشتین؟ احساسات چی میگفت؟ سناریوهای مختلف رو بررسی کردی؟ حالا به خودت بگو اگر دوباره با این اصول انتخاب کنی چه کاری میکنی؟ دوست دارم شما هم توی کامنت ها تجربه هاتون رو با ما به اشتراک بذارین. با هم میتونیم یاد بگیریم و مسیر تصمیم گیریمون رو هوشمندانه تر کنیم. خب رفقا، رسیدیم به آخر این اپیزود. امیدوارم نکاتی که گفتیم بهتون کمک کنه توی تصمیم گیری هاتون باهوشتر، آرومتر و مطمئنتر عمل کنید. یادتون نره تصمیم های امروز شما آینده فرداتون رو میسازن. پس با آگاهی انتخاب کنید. اگر دوست داشتین بیشتر توی زمینه رشد فردی و توسعه مهارت ها یاد بگیرین، حتما به سایت ما به آدرس farazskills.com سر بزنید. اونجا کلی مطلب و منابع جذابتر براتون آماده کردیم که میتونه کمکتون کنه مسیر خودسازیتون رو قوی‌تر ادامه بدین. مرسی که تا اینجا با ما همراه بودین. امیدوارم روزاتون پر از انتخاب‌های درست و تصمیم‌های شیرین باشه. من فراز هستم و از طرف تیم فراز اسکیلز بهتون میگم موفق باشید، بدرخشین و تا اپیزود بعدی خدا نگهدار.